سلام دوستان، فهیمه هستم از کانال آیتی آموزش. همونطور که میدونید نرم افزار پاورپوینت یک نرم افزار ارائه مطلب هست که ما معمولاً در کلاس‌های تدریس و سخنرانی‌ها ازش استفاده می‌کنیم. اگر میخواید پاورپوینت رو خیلی خوب یاد بگیرید و همراه اون نکات مهمی رو در ارائه هاتون رعایت کنید، همراه من باشید با این ویدئوی آموزشی. در این آموزش در کمترین زمان ممکن ضروری ترین نکات مهم پاورپوینت رو بهتون آموزش میدم. وقتی که ما مجموعه آفیس رو نصب می‌کنیم، نرم افزار پاورپوینت هم همراه با برنامه‌های دیگه نصب میشه. به محض اینکه از منوی شروع گزینه پاورپوینت رو انتخاب می‌کنیم، برنامه پاورپوینت به این صورت باز میشه. صفحه آغازین پاورپوینت به این صورت به ما نمایش داده میشه که اگر ما بخوایم از یه سری از الگوهای آماده استفاده کنیم، میتونیم از این گزینه‌ها استفاده کنیم. اما اگر میخوایم خودمون یک ارائه رو ایجاد کنیم، روی گزینه بلنک پرزنتیشن کلیک میکنیم. روی این گزینه که کلیک میکنیم، یک پرونده خالی به این صورت برای ما باز میکنه. در نرم افزار پاورپوینت شیوه ارائه به صورت اسلاید هست و اساسی ترین جزء یک پرونده میتونیم بگیم یک اسلایده. بنابراین یک پرونده در پاورپوینت مجموعه ای از چند تا اسلایده که این اسلایدها میتونن شامل متن، عکس، فیلم و یا صدا باشه. محیط برنامه پاورپوینت به این صورته که ما در بالا نوار عنوان رو داریم که نام برنامه و نام ارائه رو نمایش میده. یک منوی فایل داریم که یک سری از دستورات رو داخلش قرار داده و بعد از اون ما نوار ریبون رو داریم یا زبانه‌های ما که داخل هر کدوم از این گزینه‌ها یک سری دستورات قرار گرفتن. پایین صفحه ما در سمت چپ اگر چند تا اسلاید داشته باشیم، نمای کوچیک اسلایدها رو نشون میده و اگر روی هر کدوم از اسلایدها کلیک کنیم، نمای بزرگترش رو در وسط صفحه برای ما نمایش میده. ما در اینجا گفتیم چند تا اسلاید ممکنه داشته باشیم. خب من اینجا یه دونه اسلاید دارم. برای اینکه اسلایدهای جدیدی رو داشته باشیم، میتونم از زبانه هوم بیام روی گزینه نیو اسلاید کلیک کنم یا میتونم از ترکیب کلیدی کنترل ام استفاده کنم. وقتی روی گزینه نیو اسلاید کلیک میکنم، میتونم چیدمانهای مختلفی رو برای اسلایدم انتخاب کنم. بنابر نیازی که دارم میتونم هر کدام از این چیدمانها رو بیام براش انتخاب کنم. من این رو انتخاب میکنم الان. یک نکته ای رو که باید بهتون بگم اینه که ما وقتی که از پاورپوینت استفاده میکنیم و میخوام یک مطلبی رو ارائه بدیم، این مطلب ما چون میخواد در یک سخنرانی، در یک ارائه نمایش داده بشه، ما در پاورپوینت معمولاً از متن‌های طولانی استفاده نمی‌کنیم. میگیم از متن‌های خلاصه استفاده می‌کنیم. چون به صورت بصری می‌خوایم یک چیزی رو نشون بدیم، میایم از متن‌های کوتاه استفاده می‌کنیم و در کنارش از تصاویر، نمودار و اشکال. چون ما می‌خوایم فقط یک تیتر مانند یک متن رو داشته باشیم و بقیه توضیحات رو خودمون می‌خوایم بدیم. بنابراین سعی کنین از متن‌های طولانی به هیچ عنوان استفاده نکنین. فقط نکات کلیدی رو باید شما در اسلایداتون قرار بدید که بعداً با استفاده از اون نکات کلیدی که گفتید بتونید مطالب اصلی رو خودتون عنوان کنین. پس حتما در انتخاب چیدماناتون دقت کنید. اگر ما اسلاید رو درج کردیم، بعداً بخوایم چیدمانش رو تغییر بدیم، بازم خیلی راحت از زبانه هوم میتونیم بریم در گروه اسلاید، گزینه لایوت و چیدمان اون اسلاید رو بیایم تغییر بدیم. خب من میام در اسلاید اولم یک متنی رو وارد میکنم. گزینه هایی رو که ما در زبانه هوم داریم، یه سری از گزینه ها شبیه بقیه نرم افزارهای آفیس هست که ما قبلا باشون کار کردیم. اما اگر یک توضیح اجمالی بخوایم بدیم، خب ما در قسمت فونت میتونیم تنظیمات فونت رو داشته باشیم، دقیقاً مثل نرم افزارهای دیگه‌ای که داشتیم. خب اینجا نوع فونت رو میتونم تغییر بدم.
در این قسمت سایز رو میتونم تغییر بدم و در قسمت پایین میتونم اگر متنم رو بولد کنم، ایتالی کنم، آندرلاین، یا مثلا اینجا میتونم رنگ متنم رو تغییر بدم. نگاه کنین، اگر دقت کنین اینجا سایز خودش پیش‌فرض 60. چرا؟ چون همون مطلبی که گفتیم ما اینجا از جملات کوتاه استفاده میکنیم. نمیخواد که من بیام یک متن رو به صورت طولانی و خیلی ریز بیام بنویسم که اون بیننده‌ای که میاد این ارائه رو میبینه بیاد یک متن رو بخونه. در قسمت پاراگراف ما تنظیمات مربوط به پاراگراف ها رو داریم که مثلا میتونم از بولت ها یا اعداد استفاده کنم که یک لیست مرتب داشته باشم. در این قسمت میتونم ترازبندی ها رو انتخاب کنم، بگم متنم چپچین، وسطچین، راستچین باشه یا از هر دو طرف بیاد ترازبندی بشه. و یک گزینه خیلی مهم که ما حتما در تایپ فارسی اولین کاری که باید انجام بدیم اینه که ما حتما بگیم بیا متنمون رو از راست به چپ بنویس. وقتی که در لیاوتایی که انتخاب کردیم که متن داشته باشیم، کافیه که ما در اون قسمت کلیک کنیم تا بتونیم یک متن رو تایپ کنیم. خب من در اینجا میخوام یک متن رو تایپ کنم. به این صورت میتونم متن رو درج کنم و یا در چیتمان هایی که ما متن داریم و یا موضوعات مختلف میتونیم در هر قسمتی متن یا موضوع که ممکنه یک عکس نمودار و یا یک ویدیو باشه درج کنیم. در این قسمت صفحه آغازین پاورپوینت و اگر بخوام یک عکسی رو پایین درج کنم، من اگر بخوام یه دونه عکس رو اینجا درج کنم میتونم دوباره جانمایی هامو تغییر بدم. میگم از این جانمایی میخوام استفاده کنم. میخوام یک تصویر درج کنم، روی پیکچر که کلیک کنم میتونم یک تصویر رو من اینجا درج کنم. خب من اینجا یک تصویر دارم. میتونم با انتخاب کردن و روی دکمه اینسرت اون تصویرم رو بیام اینجا درج کنم. میخوام اسلایدهای دیگه درج کنم، کافیه که از زبانه هوم گزینه نیو اسلاید رو بزنم و هر کدام از این جانمایی ها رو انتخاب کنم. اگر من جانمایی رو انتخاب کردم که هیچ کدام از موضوعهایی که میخوام درج کنم رو داخلش نداره، مثلا اینجا فقط عنوان رو انتخاب کردم، میتونم تغییرش بدم دوباره از زبانه لایاوت، یا اینکه نه میتونم از زبانه اینسرت بیام هر کدام از اون گزینه‌هایی رو که میخوام انتخاب کنم و درج کنم. مثلا من اینجا دوباره خیلی راحت میتونم یک پیکچر رو از این قسمت انتخاب کنم. اگر داخل سیستمم باشه میتونم از دیس دیوایس استفاده کنم و اگر بخوام به صورت آنلاین هم استفاده کنم از این گزینه میتونم یک سری از تصاویر رو داخل نرم افزارم درج کنم. و یا اینکه من میتونم اینجا از یک جدول استفاده کنم و این جدول رو بیام درج کنم. بعد از اینکه هر موضوعی رو انتخاب کردم میتونم با استفاده از گیره هایی که اطرافش هست اون موضوع رو اندازش رو تغییر بدم و یا اگر به لبه های موضوع هم برم میتونم با استفاده از این فلش 4 طرفی که ظاهر میشه جای اون موضوع هم رو عوض کنم. وقتی میگم اون موضوع یعنی شامل هر چیزی میشه. الان من جدول دارم، ممکنه تصویر باشه، ممکنه نمودار باشه، هیچ فرقی نداره. و وقتی که موضوع رو انتخاب میکنم میتونم با استفاده از زبانه هایی که برای اون موضوع اضافه میشه، الان من چون جدول دارم زبانه تیبل دیزاین اضافه شده و لیاوت که میتونم با استفاده از این گزینه ها تنظیماتی رو برای اون جدولم انجام بدم. مثلا در این قسمت میتونم سبک جدولم رو تغییر بدم یا بقیه گزینه هایی که اینجا ممکنه داشته باشیم. کافیه که داخل هر کدام از این خانه ها کلیک کنم که بتونم متن رو هم تایپ کنم. در زبانه اینسرت ما اشکال مختلفی رو میتونیم استفاده کنیم. مثلا در این قسمت من میام از شیپ ها استفاده میکنم و شکل‌های مختلفی رو اینجا ما میتونیم درج کنیم. مثلا این شکل رو من میام درج میکنم. به این صورت با استفاده از درگ کردن میتونیم یک شکل رو درج کنیم و بازم با استفاده از گیره ها میتونم این سایز رو کوچیک یا بزرگ کنم و یا اینکه روی لبه ها برم و یک شکل رو جابجا کنم. یکی از تنظیمات مهمی که ما برای
ارائه هامون حتما باید انجام بدیم، استفاده از زبانه دیزاین هست. در این قسمت ما تم‌های مختلفی رو برای پس زمینه اسلایدمون داریم. این نکته رو حتما توجه کنین عزیزان. شما وقتی که میخواید یک ارائه داشته باشین، چون این ارائه روی یک صفحه نمایش داده میشه، معمولاً ما از رنگ سفید استفاده نمی کنیم چون یه مقداری خسته کننده هست. میایم از تم‌های مختلفی که نرم افزار پاورپوینت در اختیارمون قرار داده استفاده میکنیم که هم خوانایی اون ارائه ها رو بهتر کنه و یه مقداری تنوع و جذابیت هم به ارائه هامون بده. میایم زبانه دیزاین و در قسمت تمز میایم هر کدوم از این الگوها رو استفاده میکنیم. اگر روی این گزینه کلیک کنم الان الگوهای مختلفی رو ما اینجا داریم. بنابر نیازمون میتونیم یکی از این موارد رو انتخاب کنیم. اگر دقت کنین برای تمام اسلاید هام اون تم رو انجام میده. اگه بخواین عوضش کنین دوباره میرین روی این گزینه و میتونید انتخابش کنید و تغییرش بدید. اگر در هر کدام از اسلاید ها بخوایم موضوعی رو حذف کنیم، کافیه که اون موضوع رو، الان من اینجا میخوام اینو حذف کنم، کافیه که اون موضوع رو انتخاب کنم و کلید دیلیت صفحه کلید رو فشار بدم. اون موضوع خیلی راحت حذف میشه. یکی از امکاناتی که برنامه پاورپوینت به من میده گذر اسلاید هست. گذر اسلاید یعنی چی؟ یعنی نحوه ورود اسلاید هام به نمایشم. من اگر اینجا یه اجرا بزنم شما ببینید، میبینم که اسلاید هام رو خیلی ساده داره نمایش میده و وارد نمایش میشن. اما اگر بخوام گذری برای هر کدام از اسلاید ها در نظر بگیرم، میتونم از زبانه ترنزیشن و در قسمت ترنزیشن تو دیس اسلاید هر کدام از این گزینه ها رو برای اسلاید هام انتخاب کنم. برای اسلاید اولم به این صورت این گزینه رو انتخاب میکنم. برای اسلاید دوم میام مثلا این گزینه رو انتخاب میکنم. البته میتونیم برای همه اسلاید ها یک گذر رو انتخاب کنیم. در خیلی از مواقع ما میایم این کار انجام میدیم. حالا برای اینکه شما گذرهای مختلفی رو ببینید، من اینجا انواع مختلفی رو انتخاب میکنم. بعد از اون اگر بیام اجرا کنم، الان در این قسمت شما متوجه میشین که گذر اسلاید به چه صورت هست. ببینید هر کدام از اسلایدهای من به یک طریقی وارد صفحه میشن. پس از طریق زبانه ترنزیشن و در کاد ترنزیشن تو اسلاید میتونم این کار رو انجام بدم. اما علاوه بر این حالت من میتونم برای ورود هر کدام از اسلاید هام یک صدایی رو هم در نظر بگیرم. برای اینکه به هر کدام از گذر اسلاید هام یک صدا اختصاص بدم، از گزینه سوند میام هر کدام از این گزینه ها رو انتخاب میکنم. اگر بخوام برای همه اسلایدام اعمال بشه، میتونم روی گزینه اپلی تو آل کلیک کنم. در این قسمت هم میتونم روی گزینه آن موس کلیک تیک بزنم که بتونم با استفاده از موس هم به اسلاید بعدی برم، یا اینکه در این قسمت، در قسمت افتر، میتونم یک زمان براش مشخص کنم. یعنی اینکه اگر من با موس کلیک نکردم، بعد از 5 ثانیه خودش به اسلاید بعدی بره. خب اپلی تو آل میزنم که برای همه اسلایدها این تنظیمات رو اعمال کنه و الان یک اجرا میزنم. این صدایی بود که انتخاب کردیم. من با موس کلیک نمی کنم. بعد از 5 ثانیه خود اسلایدها دارن عوض میشن. اگر هم من در هر جایی از برنامه بودم، میتونم با استفاده از کلیک راست و کلیک روی گزینه اند شو از نمایشم خارج شم و بقیه تنظیمات رو انجام بدم. یکی از امکانات دیگه‌ای که پاورپوینت به ما میده، امکان متحرک سازی محتوای اسلاید هاست. برای این کار به زبانه انیمیشن میریم و هر کدوم از این انیمیشن ها رو میتونیم برای محتواهامون انتخاب کنیم. اما دقت کنین، میبینید اینا الان همشون غیر فعالن. چرا؟ چون من هیچ موضوعی رو اینجا انتخاب نکردم. برای این کار من میام داخل اسلایدم و موضوعم رو انتخاب میکنم و بعد میتونم هر کدوم از این گزینه ها رو براش انتخاب کنم. میتونم برای این گزینه
این قسمت رو انتخاب کنم. اگر من بیام گزینه شو رو بزنم، دکمه 5 رو میزنم. الان این اسلاید اول اگه دقت کنین برای متنم اومدم این متحرک سازی رو انجام دادم. خب میخوام از نمایشم خارج شم، کلیک راست میکنم اند شو میزنم. برای بقیه گزینه هام به همین صورت ما میتونیم برای هر کدوم یک متحرک سازی رو انجام بدیم. اینجا برای متنم میام از این گزینه استفاده میکنم، مثلا برای تصویرم انتخاب میکنم. ببینید اینجا ما هر کدوم رو باید انتخاب کنیم، چون من میخوام برای این تصویر الان متحرک سازی رو انجام بدم و بیام یه گزینه رو انتخاب کنم. پس هر کدوم از اینها رو باید حتما انتخاب کنیم. برای این دوتا اسلاید الان میام شو میزنم که تنظیمات رو ببینید. این آموزش پاورپوینت این انیمیشنی بود که براش انتخاب کردم. اسلاید بعدی متنم به این صورت وارد میشه و بعد تصویر وارد میشه. خب دوباره خارج میشم. اینو باید حتما دقت کنین، چون ما معمولا توی ارائه هامون نمیایم کل متن رو نشون بدیم. الان دقیقا مثل همین اسلاید اول این متن وارد صفحه میشه و بعد تصویرم وارد میشه که ما بتونیم توضیحات رو روش انجام بدیم. مثلا من اینجا میگم صفحه آغازین پاورپوینت، بعد بیا تصویر وارد بشه. الان اگر اینو اجرا بزنم ببینید، دقت کنید به این صورت میاد مینویسه صفحه آغازین پاورپوینت، بعد میاد تصویر رو هم نشون میده. برای اینکه شما یک ارائه حرفه‌ای داشته باشین این نکات رو هم باید حتما توجه کنید. خب برای اسلاید سوم اگر بخوام از انیمیشن‌های مختلفی استفاده کنم، از این قسمت هم میتونم انتخابای مختلفی رو داشته باشم. اگر بخواید هر کدوم از این متحرک سازی ها رو هم ببینید که به چه صورته، کافیه که در این قسمت روی پریویو کلیک کنید تا پیش نمایش اون انیمیشن رو براتون نمایش بده. برای تنظیم بعدی من میام یک نیو اسلاید میزنم، یک اسلاید خالی درج میکنم. شما ببینید که وقتی ما صفحه پاورپوینت رو داریم یک نمای کوچیک از همه اسلایدها رو اینجا داریم و یک نمای کلی از یک اسلایدی که انتخاب کردیم. اگر من در این قسمت یک اسلاید دارم که اون اسلاید رو نمیخوام، من الان همین اسلایدی که خالیه رو نمیخوام و میخوام حذف کنم، کافیه که روی اون اسلاید در سمت چپم کلیک راست کنم و گزینه دیلیت بزنم تا اون اسلایدی رو که لازم نداریم حذف بشه. اما ما بعضی اوقات میخوایم این ارائه رو در دو جای مختلف نمایش بدیم. برای این کار ممکنه یه جایی همه اسلایدها رو نمایش بدیم، اما در جای دیگه ای میخوام بعضی از اسلایدها نمایش داده نشه. برای این کار نمیام. مثلا من میخوام این اسلایدم رو در جای دیگه نمایش ندم. فرض میکنم من در یک شرکت هستم و میخوام یک ارائه رو برای اون شرکت در جلسه‌ای که داریم انجام بدم. ممکنه که این جلسه مربوط به مدیران باشه و من اینجا یک شاخصهایی رو داشته باشم، یک نمودار و یک جدول داشته باشم که بخوام اونجا نمایشش بدم. اما در یک جلسه دیگه‌ای که برای کارکنان دارم میخوام این نمودار و جدول رو مثلا در مورد عملکرد کارکنان هست، نمیخوام برای اونا نمایش بدم. برای این کار نمیام اسلایدم رو حذف کنم، چون ممکنه دوباره بهش احتیاج پیدا کنم. کافیه که بگم در ارائه دومم که برای کارکنان هست رو بگم بیا این اسلاید رو برام پنهانش کن. برای این کار میتونم زبانه اسلاید شو برم و اون اسلایدی رو که میخوام پنهان بشه انتخاب کنم و روی گزینه هاید اسلاید کلیک کنم. به این صورت این اسلایدم رو پنهان میکنه. برای اینکه از حالت پنهان شدن یا مخفی شدن اون اسلاید رو خارج کنم، کافیه که دوباره بیام اینجا اون اسلایدم رو انتخاب کنم و گزینه هاید اسلاید رو بزنم تا از حالت مخفی شدن خارج بشه. یه تنظیم دیگه‌ای که ما در پاورپوینت بهش احتیاج داریم استفاده از زبانه ویو هست و گزینه اسلاید سورتد. در این قسمت یه نمای کوچیکی از اسلایدها رو به ما نشون میده که اگر ما بخوایم یک اسلایدی رو جابجا کنیم خیلی راحت میتونم با استفاده از درگ کردن
اون اسلاید رو بیارم در محلی که میخوام قرار بدم. یه وقتایی ممکنه ما ترتیبی رو که نوشتیم بخوایم تغییرش بدیم. پس در این قسمت در زبانه ویو گزینه اسلاید سورتر میتونم این کار رو انجام بدم. بخوام برگردم به حالت قبلا، میرم به حالت نرمال، میبینیم که اینجوری اسلایدهای من جابجا شد. گزینه دیگه‌ای که ممکنه ما بخوایم درج کنیم در اسلاید هامون استفاده از ویدئو و صدا هست که ما اگر بخوایم یک ویدئو یا صدا رو درج کنیم میام از زبانه اینزرت و در قسمت میدیا میتونم از ویدئو برای درج ویدئو و از آیدیو برای درج یک صدا استفاده کنم. برای مثال من کافی اینجا روش کلیک کنم و بگم دیس دیوایس و مسیر اون فایلی رو که دارم انتخاب کنم و درج بشه. من الان این ویدئو رو دارم، روش کلیک میکنم و میتونه اینجا برام درجش کنه. میتونم با استفاده از این گیره ها بیام و اندازه اون ویدئو رو تغییر بدم و در یک جای قرار بدم. میتونم در اجرا روی اون ویدئو اگر کلیک کنم برام پخش بشه. خب اگر من اینو اجرا بزنم یا اینجا روی دکمه پلی بزنم این ویدئو شروع به پخش شدن میکنه. فهیمه هستم با آموزش مرحله به مرحله نرم افزار و در اجرا هم به همین صورت هست. من اگر اجرا بزنم F5 میتونم اینجا اگر روی پلی کلیک کنم اون ویدئو رو پخش کنم. صدا هم به همین صورت هست، یعنی من اگر بخوام یک صدایی رو داشته باشم درجش میکنم و به همین صورت پخش میشه. برای وقتایی خوبه که ما در سخنرانی هامون یه قسمت هایی رو میخوایم از قبل ذخیره کنیم و در اون موقع همون رو پخش کنیم. آخرین مرحله و یکی از مهمترین مراحل ذخیره اون فایلمون هست. برای این کار ما معمولاً از چند روش استفاده میکنیم. یکیش اینه که ما بیایم فایل پاورپوینتمون رو کامل ذخیره کنیم که بعداً اگر لازم بود بعضی از تغییرات رو داخلش بدیم که میشه یک فایل پاورپوینت به این صورت. از منوی فایل گزینه سیو رو که انتخاب میکنم در این قسمت میگم کجا ذخیره بشه. خب من میگم داخل داکیومنت هم به عنوان پرزنتیشن 2 ذخیره بشه و اینجا ببینید نوعش رو انتخاب میکنم. اینجا پاورپوینت پرزنتیشن انتخاب شده، یعنی به عنوان یک ارائه ذخیره میشه. من اگر سیو رو بزنم اینجا من میام روی دسکتاپ ذخیرش میکنم که بتونیم ببینیمش. سیو میزنم و یک گزینه دیگه خب سیو از رو الان چون قبلا سیو کردم دیگه کادر سیو رو برام نمیاره، فقط تغییرات رو ذخیره میکنه. اینجا باید حتما چون میخوام دوباره با یه اسم دیگه یا نوع دیگه میخوام ذخیرش کنم باید از گزینه سیو از استفاده کنم. خب میام اینجا باز همونجا در دسکتاپ میخوام ذخیرش کنم، اما اینجا رو دقت کنید من اینجا به عنوان پاورپوینت شو میخوام ذخیرش کنم، یعنی این که بیاد برای من به عنوان یک اجرا ذخیرش کنه. ببینیم فرقش چیه. ببین اینجا من اینو پرزنتیشن 2 هم میدم، هیچ فرقی نداره، هم نام با اون یکی هم هست، ولی چون نوعشون متفاوته قبول میکنه و مشکلی نداره. سیو میزنم و من الان این برنامه رو میبندم. الان من اینجا 2 تا فایل پاورپوینت دارم که یکیش رو اگر من بیام باز کنم ببینید دابل کلیک میکنم روی این فایلم، ببینید به چه صورت باز میشه. ببینید وقتی روی این فایل کلیک کردم به این صورت فایل رو برام باز کرد، یعنی اول برنامه پاورپوینت باز شده بعد فایل رو داخلش باز کرده. یعنی اینجا میتونم یه سری تغییرات رو روی گزینه‌هام بدم و دوباره ذخیره کنم. دقیقاً همون کاری که از ابتدا انجام دادیم. الان میام روی فایل دوم کلیک میکنم. ببینید به محض اینکه روش کلیک میکنم فایل شویش رو به این صورت اجرا میکنه و میتونیم سلام فهیمه هست به این صورت اسلاید هامون رو به نمایش بذاریم. یعنی دیگه لازم نیست اصلا پاورپوینت رو برام اول اجرا کنه بعد فایلش رو باز کنه. برای وقتای خوبه که ما ارائه‌مون کاملا آماده است و میخوایم اجراش کنیم و بیننده فقط اسلاید ها رو ببینه، دیگه لازم نیست محیط پاورپوینت رو ببینه. دوستان عزیز با توجه به این گزینه هایی که گفتم خیلی راحت و سریع میتونید فایل هایی رو برای ارائه هاتون آماده کنید.
ازتون درخواست میکنم که ویدیو رو لایک کنید و کانال رو سابسکرایب کنید که بقیه آموزش‌های کانال رو هم بتونید ببینید. منتظر کامنت های شما هم هستم.